سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. امروز مدل کردن یه ساختمانی توی نهادهای تیدمکس در خدمت شما هستیم. ساختمانی که می‌خوایم امروز مدل کنیم ساختمان جنرال تاور هست توی شهر میلان کشور ایتالیا که سال 2014 شروع به ساخت شده و سال 2017 هم افتتاح شده. ارتفاع این ساختمان 191 متر هستش که در 44 طبقه این ساختمان بنا شده. معمار معروف این ساختمان هم زاها حدید هست. یه نکته که در مورد سازه این ساختمان بگم، این ساختمان داره سازه دیاگریت هست، سازه که داره یه هسته مرکزی ثابت هستش و ستون‌هایی که در اطراف قرار گرفته. این مدل سازه میتونه ستون‌ها در بیرون قرار بده که نماها به صورت اکسپوز باشه و می‌بینیم ستون‌ها در داخل بنا قرار گرفته. و از مزایای سازه این هستش که فضای کافی و بدون ستون برای معمار و طراح قرار میده که فضا داخلی رو بدون ایجاد مزاحمت ستون‌ها طراحی کنه. نکته دیگه در مورد این ساختمان بگیم که در پلان کار می‌بینیم پلان هر چه سمت بالا حرکت میکنه همونطور که می‌بینیم داره چرخشی هست، یه زاویه چرخش روتیشنی داره که این روتیشن ما توی مراحل بعدی مقدارش به دست میاریم توی کارمون اعمال میکنیم. برای این کار ما میتونیم از لاین استفاده کنیم، شروع کنیم این مدل رو با لاین کشیدن. ولی خب همونجوری که میبینید من اینجا اگه لاین میکشم، این لاین چون سفیده پیدا نیستش، ما این لاین رو میخوایم انجام بدیم زیاد پیدا نیستش. من یه روش دیگه استفاده میکنم که بهتر بتونیم کارهایی که انجام میدیم رو ببینیم. برای این کار ما از یه پلین استفاده میکنیم به این صورت. پلین هم من میام تقسیمش 1 و 1 میذارم و یه ادیت پلی به کارم میدم. توی ادیت پلی هم توی قسمت یوز نرو سابدیویژن من تیکش میزنم که حالت نرو پیدا کنه. وقتی که ما ادیت پلیمون رو حالت نرو میذاریم، ادیت پلی ما در حالتی که ادیت پلی هست رفتار نرو رو پیدا میکنه و از طریق روش نرو میتونیم ما کارمون رو مدل سازی کنیم که توی این مدل سازی کردن ما فقط با ورتکس ها و اججا کار داریم. ورتکس ها میتونیم جابجا کنیم و اج اضافه کنیم و کارمون رو به این صورت که مشاهده میکنیم شروع کنیم مدل کردن. همونطور که میدونیم تو حالت ادیت پلی با زدن کلید 1 ما ورتکس ها انتخاب میشه و با زدن کلید 2 ما میتونیم اج انتخاب کنیم و برای اضافه کردن اج هم میتونیم اج مورد نظر رو بگیریم و با نگه داشتن کلید شیفت به سمتی که میخوایم اج مورد نظر رو اضافه کنیم بهش و بین اج هم میتونیم کانکت بزنیم تا اون تقسیماتی که میخوایم رو بهش برسیم.
خب ما حالا باید به کارمون ادیت کلی بدیم. البته من آیتریشنش روی 2 قرار میدم که میخوام این کارم تبدیل به ادیت کلی کنم، این تعداد ورتکس های دورم کمتر باشه. آیتریشنش رو 2 قرار میدم و یه ادیت کلی به کارم میدم و دور کارو میگیرم، ازش یک کریت شیپ میزنم، یه خط ازش دور تا دورش میگیرم و اونو فرم بیس کارم قرار میدم. همونطور که توی ابتدای فیلم گفتم، پلن من یه چرخش داره موقع که میره به طبقات بالاتر میشه چرخش داره. میخوام مقدار چرخش رو هم دست بیارم. برای این کار من یه پلن فرم کارم یک کپی میگیرم و ببینم چند درجه چرخش داره. تقریبا 10 تا 25 تا اونجا 35 درجه پلن من چرخش داره و یه مقدار توی بالا میره ابعادش کوچیک‌تر میشه که من این تنظیمات رو محاسبه میکنم، توی فرم کارم اونو لحاظ میکنم. حالا از این فرم پلین من یک کپی میگیرم و اون چرخش و اون ارتفاع و اون اسکلی که داشتیم رو به کارمون توی این طبقه نهایی میدیم و در انتها من اینا با هم دیگه اتچ میکنم و با کروس سکشن و ادامه کار دوتا رو به تبدیل به حجم میکنم. در اینجا ما به فرم اولیه کارمون میرسیم. حالا باید اون دیزاینی که روی سطوح کار هست رو روی کارمون اعمال کنیم.
خب این فرم نهایی کارمون هستش که من حالا در انتها متریال رو اینو به کارم میدم تا فرم اونو رندر نهاییش بگیرم. البته قبلش من باید یه سقف و کف برای این بذارم که اونم برای میذارم و انتها رندر رو میگیرم. امیدوارم که از این آموزش خوشتون اومده باشه. اگه سوالی داشتین، مشکل داشتین، میتونین برام کامنت بذارین که جواب بدم. اگه دوست داشتین آموزش رو لایک و سابسکرایب فراموش نشه، زنگوله رو هم بزنین که از آموزش بعدی که براتون توی یوتیوب آپلود میکنم با خبر بشین. خیلی ممنون که این ویدیو رو نگاه کردین. امیدوارم همیشه موفق و مؤید باشین. خدا نگهدار.